تا حالا شده برای پیدا کردن کسب و کارها و محصولات HSE به مشکل بر بخوری و نتونی به راحتی توی اینترنت پیداشون کنی؟ پس همین الان به سایت WHSEQ.com یه سری بزن. با یک کلیک میتونی به کسب و کارها یا محصولات HSE دسترسی پیدا کنی. توی این سایت میتونی برای معرفی خودت و یا کسب و کارت یک صفحه شخصی رایگان برای تبلیغ داشته باشی. و حتی اگه میخوای توی یک وبینار شرکت کنی و تا حالا فرصتش پیش نیامده، توی این سایت میتونی از قسمت کارگاه‌ها و وبینارهای آموزشی این کارو انجام بدی. پس همین الان کلیک کن. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام، ادب و احترام خدمت دوستان عزیز و ارجمند، میهمانان نمایشگاه مجازی واما. این اولین وبینار دو زبانه‌ای هست که ما تجربهش رو داریم شروع میکنیم و با آقای مهندس براتی. خب آقای مهندس براتی، من از شما متشکرم. به نظرم میاد که کل کار رو من به خود شما بسپارم، این بهتر خواهد بود. قرار هست که انشاءالله توی این دوره یه چیزی حدود 1 ساعت آقای مهندس ضمن که خودشون رو معرفی میکنن راجع به در واقع بحث لیدرشپ و لیدرشپ اسکیلز این HSE برامون صحبت کنن. ما دنبال این هستیم که این فضا رو توسعه بدیم. انشالله میهمانای عزیز هم به ما کمک کنن که بتونیم دوستان دیگه‌ای که داریم که در حوزه HSE در خارج از کشور کار میکنن رو شناسایی کنیم و انشالله پرزنتیشن های اینترنشنال بیشتری رو داشته باشیم. خب good morning everyone. I'm Professor Qaneian in Yaz University of Medical Science. Thanks for my invitation in oral presentation by Mr. براتی. Thank you, Engineer براتی, and I hope see you soon in Iran. Thank you. Thank you. خب آقای مهندس، ما در عرض سلام و ادب خدمت همه دوستان عزیز. خیلی خیلی خوشحالم که یک بار دیگه فرصت در اختیار من قرار گرفت. خدا رو شکر میکنم که در خدمت شما باشم. دومین وبینارمون هست که با مؤسسه خوبه با ما HSE و استاد عزیزم جناب دکتر قانعیان برگزار میکنیم. اول خودم بیشتر معرفی کنم. من محمد براتی هستم. ما توی استرالیا بیشتر به نام نوید منو میشناسن. همونجوری که استاد گفتن لیسانس مهندسی بهداشت محیط از دانشگاه علوم پزشکی یزد گرفتم. زمانی که دانشجوی دوره لیسانس بودم افتخار داشتم که شاگرد دکتر قانعیان باشم. فوق لیسانس ما توی زمینه مدیریت محیط زیست گرایش HSE گرفتم. زمانی که ایران بودم توی فیلد HSE در صنعت نفت و گاز عصبی، خصوصا در شرکت پلی‌پروپیلن پتروشیمی جمع مشغول به کار بودم. 2 سال افتخار داشتم در دانشگاه تابناک لامد مدرس باشم. سال 2016 مهاجرت کردم به استرالیا و پوزیشن الانم به عنوان WHSEQ ادوایزر در کانستراکشن اینداستری هستم و در کنارش هم کورس‌های مربوط به ایمنیا برگزار میکنم. اگر جای قسمت من نتونستم خوب مطالب رو منتقل کنم در آخر پرزنتیشن شما سوالاتتون رو بپرسید، چه به صورت انگلیسی چه به صورت فارسی، تا اونجایی که دانش و تجربه خیلی خیلی کم من بتونه جوابگو باشه در خدمت شما خواهم بود. من شما عزیزان میخوام خواهش کنم اگر کتابی میخونه، اول همونجوری که خدمت عرض کردم، اول به خودم میگم اگر کتابی میخونه، اگر وبیناری شرکت میکنم، اگر مدرک دانشگاهی میگیرم، اگر دوره‌ای شرکت میکنم، ببینن که چه نکاتی رو من میتونم از دل این در واقع منابع استخراج کنم و توی زندگی و محل کار خودم ایمپلیمنت کنم، به کار بگیرم. این موضوع بسیار مهمی هستش. من نمیخوام بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنم. شاید یک موضوع ساده به نظر برسه، اما شاید دلیل پیشرفت و ترقی خیلی خیلی از انسان‌ها و خیلی از کشورها باشه. بیشتر از این دیگه در مورد این موضوع صحبت نکنیم، وبینار رو شروع کنیم. مجدد خیلی خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم و تشکر میکنم بازم استاد از تمامی زحماتتون و تیمتون به خاطر ایجاد این پلتفرم. بله درست، کامیونیکیشن منم از زمانی که اومدم اینجا فهمیدم که چقدر مهمه. تون کد گفتیم که
اینی که میگن کیو میشناسی مهمتر از اینه که چقدر میدونی و چی میدونی. به هر حال ارتقای تکنیک‌های یاد گرفتن خصوصا توی کشور خودمون خیلی خیلی جای کار کردن داره که ما مهارت‌ها رو بهتر و بیشتر یاد بگیریم، باعث میشه که ما بازدهیمون بیشتر بشه، باعث میشه که تلاش کمتر کنیم اما نتایج بیشتری برای خودمون و کشورمون و سازمانمون برمغان بیاریم. بحث لیدرشپ یک بحث بسیار مهم و کلیدی هستش توی تمامی بیزنس‌ها. توی این پرزنتیشن ما به صورت تخصصی در مورد HSE صحبت خواهیم کرد. اجندا سرفصل‌ها در واقع ما اول یک تعریفی از لیدرشپ، مدیریت، این که چه تفاوت‌هایی بین لیدرشپ و مدیریت هست صحبت خواهیم کرد و بعد در مورد یک سری اسکیلز های صحبت خواهیم کرد، مثل جوابگو بودن و مسئولیت پذیر بودن، ارتباطات، اعتبار داخل سازمان. و اینکه توی در واقع یک سیفتی کوچ، مربی کوچ باشیم توی محل کار بیشتر صحبت خواهیم کرد. این مهارت هایی که اینجا ما صحبت میکنیم در واقع این مهارت هایی هست که به صورت جنرال برای هر کسی که توی فیلد لیدرشپ هست یا به عنوان یک لیدر میخواد توی محل کارش در واقع قدم برداره مفید هست. اما همونجوری که خدمت رو عرض کردم به صورت بیشتر تخصصی صحبت در مورد HSE خواهیم کرد. اول گفتیم که یک تعریفی از لیدرشپ داشته باشین، یک تعریفی از رهبری توی محیط کار داشته باشین که اصلا رهبری توی محیط کار یعنی چه و چرا اهمیت داره توی بحث HSE. رهبری تعریف مختلفی ازش شده، اما به نظر من یکی از کلماتی هست که اونجوری که باید و شاید نتونستیم به زبان فارسی در واقع تعریف خوبی ازش داشته باشیم. رهبری توی محل کار یعنی توانایی تاثیر گذاشتن روی انسان‌های دیگه، یعنی توانایی تاثیر گذاشتن روی شخصیت، روی طرز فکر، روی مایندست افراد دیگه. یک تعریفی بود خیلی قشنگ بود، رهبری در واقع توانایی هنر شماست که در واقع با افراد دیگه به شکلی رفتار کنید که اون افراد بیان اون کاری که مد نظر شما هست رو انجام بدن تا به اون اهدافی که مد نظر هست دست پیدا کنید. اون افراد اون کار رو انجام میدن به خاطر اینکه دوست دارن اون کار رو انجام بدن، نه اینکه به خاطر اینکه مجبور هستن. پس توانایی و هنر ما روی تأثیر گذاشتن روی افراد دیگه رهبری هستش. حالا ببینید که رهبری و مدیریت دو تا کلمه هسته که خیلی جاها با هم میاد و خیلی جا به نظر من یک کمی سخت بود که برای خودم تفاوتشون رو بتونم تشخیص بدم. توی بحث مدیریت خب بحث کنترل مطرحه، یعنی یک منابع در اختیار شما قرار میدن. خب فرض کنید مثلا منابع انسانی هست، مالی هست، ماشین‌آلات هست و شما به عنوان مدیر در واقع باید این منابع رو کنترل کنید تا به هدفی که مد نظرتون هست دست پیدا کنید. فرض کنید یک پروژه تموم کنید. اما توی بحث رهبری در واقع بحث تاثیرگذاری روی انسان‌های دیگه هست، یعنی شما روی با انسان‌ها به شکلی رفتار می‌کنید که اون افراد در واقع انگیزه پیدا می‌کنند و محیط کار به شکلی براشون فراهم می‌کنید که اون افراد میتونن پتانسیل‌ها و توانایی‌هایی که دارن میتونن بهتر شکوفا کنن و اون رفتار و اون اهدافی که مد نظرتون هست در واقع اون افراد به سمت اون اهداف در واقع کار میکنن و حرکت میکنن. بعد در مورد حوادث صحبت کردیم. حالا ببینید که حالا میخوام خدمت بس رهبری رو فهمیدیم، گفتیم که رهبری یعنی هنر یا توانایی یا مهارت تاثیر گذاشتن روی انسان‌های دیگه رو میگیم رهبری. این شد رهبری. بعد حالا میخوام ببینید چرا رهبری توی ایمنی یا HSE مهم هست. خب ما به عنوان نفراتی که توی فیلد HSEQ مشغول به کار هستیم، یکی از مهمترین هدفهایی که داریم چی هست؟ جلوگیری از حادثه. ما میخوایم توی محل کارمون حادثه نداشته باشیم و سالانه میلیاردها دلار که داره هزینه میشه به خاطر حوادث به طور مستقیم و غیر مستقیم جلوگیری کنیم از حوادث. درسته؟ یه سوال پرسیدیم اینجا، گفتیم که به نظر شما مهمترین دلیل بروز حادثه توی محل کار چی هست؟ محیط، عوامل انسانی هست یا ماشین‌آلات هست؟ و به این نتیجه رسیدیم که عوامل انسانی یکی از مهمترین دلایل بروز حادثه توی محل کاره. سوال بعدیم در مورد این بود که حالا چند درصد از حوادثی که توی محل کار اتفاق میفته به خاطر عوامل انسانی هستش؟ A 50%، B 70%، C 90%. و دوباره به این نتیجه رسیدیم که در واقع بالای 90% یا 90% حوادثی که توی محل کارمون اتفاق میفته به خاطر عوامل انسانی است. یعنی فرد به طور مستقیم یا غیر مستقیم در واقع اشتباه فرد باعث بروز اون حادثه شده.
و اینجا یک مثالی زدیم. اینجا گفتیم که یک حادثه رو شبیه سازی کردیم. گفتیم یک نفر میخواد بره توی ارتفاع کار کنه. برای انجام دادن اون کار به شکل ایمن نیازی که فرد کمربند ایمنیشو استفاده کنه، اما اون فرد کمربندش ایمنیشو استفاده نمیکنه. چرا؟ چون اون فرد بارها و بارها تو همچین موقعیتی قرار گرفته، همچین کاری انجام داده، اما حادثه اتفاق نیفتاده. این یکی از مهمترین عامل بروز حادثه است. بهش میگن کامپلیسنسی، یعنی بیخیال شدن، اعتماد به نفس زیاد پیدا کردن. یک نفر همیشه داره با ماشین رانندگی میکنه، از یک ورود ممنوع هر روز داره میگذره، میگه که بابا من 3 سال دارم میرم اتفاقی برام نیفتاده، اما این 3 سال نرفتن اتفاق نیفتادن دلیلی نیست که اتفاق نمیفته. یکی از مهمترین عوامل هست. برگردیم به مثال خودمون. فرض کنیم که فرد توی ارتفاع کار میکنه، بس به خاطر اینکه این کارو بارها و بارها انجام داده و حادثه اتفاق نیفتاده کمربندش استفاده نمیکنه و حادثه اتفاق میفته. پس حادثه ما میشه افتادن از ارتفاع. چرا اون حادثه اتفاق افتاد؟ به خاطر اینکه اون فرد از کمربند ایمنی یا وسایل حفاظت فردیش استفاده نکرد. وقتی اونا بیشتر تجزیه و تحلیل میکنیم که چرا حالا فرد از کمربند ایمنیش استفاده نکرد، به خاطر طرز فکرش بود، نگرشش بود، عادت شده بود براش و کارو به شکل ناایمن انجام میداد. در واقع توی لایه قبلتر از اون میگه که اون چیزی که باعث میشه طرز فکر، نگرش افراد توی سازمان شکل بگیره، نرم اون شرکت هست. نرم شرکت در واقع به شایع ترین فعالیت ها گفته میشه که در بیشتر زمان اتفاق میفته. یعنی فرض کنید توی شرکت بیشتر کارمندا بیشتر وقتا از وسایل حفاظت فردی استفاده نمیکنن و این شرایط که بهش میگیم نرم، باعث میشه که طرز فکر و نگرش افراد به این شکل بگیره. و توی لایه قبلتر از اون کالچر هست، سیفتی کالچر شرکت هست که باعث میشه که توی یک شرکت در واقع نرم شکل بگیره. توی اسلاید بعد در مورد سیفتی کالچر اشاره کردیم که سیفتی کالچر در واقع یکی از مهمترین، شاید این بهترین روش‌های جلوگیری از بروز حادثه. چرا؟ چون توی سیفتی کالچر در واقع ما می‌خوایم فرهنگ ایمنی سطح بالاتری داشته باشیم که نرم شرکتمون میاد بالاتر و وقتی نرم شرکت بیاد بالاتر، روی طرز فکر، نگرش و عادت‌ها و شخصیت کارکنانمون میتونه در واقع تاثیر داشته باشه. ارتقای مهارت‌های رهبری یکی از بهترین روش‌ها هست که در واقع ما میتونیم جلوگیری کنیم از بروز حادثه. پس عزیزان، امیدوارم که تونسته باشه اهمیت لیدرشپ رو اینجا خدمتتون بیان کرده باشم. پس لیدرشپ گفتیم که میشه تأثیر گذاشتن روی انسان‌های دیگه. ما وقتی مهارت‌های لیدرشپ رو یاد بگیریم، بهتر میتونیم روی انسان‌های دیگه تأثیر بذاریم، روی عادت‌هاشون، روی طرز فکرشون، روی شخصیتشون. و توی قسمت حوادث گفتیم که بالای 90% حوادثی که توی جامعه اتفاق میفته، توی کلا اتفاق میفته، به دلیل عوامل انسانی هست و وقتی ما مهارت‌های لیدرشپ و رهبری رو داشته باشیم، بهتر و بهتر یاد بگیریم، بهتر میتونیم روی انسان‌های دیگه تاثیر داشته باشیم که اون انسان‌های سیفتری باشن، ایمن‌تری باشن و به این شکل عوامل بروز حادثه کاهش پیدا می‌کنه. اوکی. اسلاید بعدش در مورد مهارت‌های رهبری صحبت خواهیم کرد. 4 تا مهارت که فوق‌العاده مهم هستن، همونجوری که از قدم توی تمامی در واقع فیلدها کاربرد دارن. اولیش درایو اکانتبیلیتی هست. درایو اکانتبیلیتی یعنی که افراد یک سازمان پاسخگو باشن، جوابگو باشن، مسئولیت پذیر باشن. دومیش کانکتیویتی اند کامیونیکیشن هست که ارتباطات میشه. سومیش کردیبیلیتی هست. کردیبیلیتی یعنی اعتبار یک فرد در سازمان. به عنوان نفرات ایمن توی سازمان چقدر اعتبار داریم، چقدر دیگران روی حرف ما حساب میکنن. یک موضوع هست که در موردش صحبت خواهیم کرد. و افکتیو سیفتی کوچینگ. کوچ یعنی مربیگری. در واقع که ما به عنوان نفرات ایمنی که توی شرکت کار میکنیم باید اون مهارت‌های مربیگری یاد بگیریم، خودمون هم بعضی وقتا به عنوان یک مربی ببینیم. خب اسکیلز اول اکانتبیلیتی هست. اکانتبیلیتی در واقع گفتیم که یک فرد یعنی در واقع باید جوابگو باشه، پاسخگو باشه، مسئولیت پذیر باشه نسبت به رفتاری که داره، تصمیمی که میگیره، نتایجی که به بار میاره. این افراد باید دوست داشته باشن که در واقع جوابگو باشن توی سازمان.
و وقتی در واقع شما به عنوان یک لیدر توی شرکتتون یک فرهنگی ایجاد میکنید که میگه strong accountability، یعنی از لحاظ جوابگویی یا accountability سطح اون شرکت بالاست، فرهنگ قوی داره، ببینید چه فاکتورهای داخلش اهمیت دارن و در واقع چه فاکتورهای داخلش بازی میکنن. یکی اولش everyone knows what is expected، یعنی هر فرد میدونه که چه چیزی ازش انتظار میره، یعنی هر فردی مسئولیتاشو میدونه، دستورالعملا رو میدونه، جای مثلا گنگی وجود نداره. گری اریا اینجا اصطلاحی هست که زیاد ازش استفاده میشه. گری میگه خاکستری، یعنی نمیدونی سفیده یا سیاه. میگه black or white، یعنی وضعیت مشخصه، مسئولیت‌ها مشخصه. اگه در واقع توی شرکت یا سازمان جایی هست گری اریا هست، یعنی خاکستری هست، نمیدونی کی مسئول این قسمت هست، از اون قسمت باید در واقع یک کمی ترسید و باید تمرکز کرد و مسئولیت‌ها رو شناسایی کرد و جدا کرد. فاکتور دوم های کوالیتی انگیجینگ. خب بعد از اینکه ما دستورالعملمون رو تهیه کردیم، باید یک در واقع آموزش سطح بالا ارائه بدیم که مطمئن باشه همه افرادی که داخل شرکت هستن در واقع good understanding، که در واقع اون مسئولیت هاشون، دستورالعمل ها و ریکوایرمنت ها رو به خوبی فهمیدن و درک کردن. بعد باید مطمئن باشیم که افراد برای انجام دادن کارشون ریسورسز، منابع کافی در اختیارشون قرار گرفته. و توی مرحله بعدی باید ازشون میجرمنت کنیم. میجرمنت یعنی باید مانیتورش کنیم که ببینیم آیا این کاری که ما داریم انجام میدیم، سیستمی که داریم ایمپلمنت کردیم، آیا کار میکنه یا نمیکنه. اگر جای کار نمیکنه، مشکلی هست، باید شناسایی کنیم و باید به افراد شرکتمون فیدبک ارائه بدیم. وقتی که فیدبک ارائه میدیم، باید مطمئن باشیم که فیدبک اون کانستراکتیو هست، یعنی سازنده هست. باید مطمئن باشین که در واقع شما وقتی با یک فرض کن کارمند یا کارگر صحبت میکنی، نحوه برخورد شما کانستراکتیو، سازنده هست. خیلی جا در واقع فیدبک هایی که نفرات HSE میدن دیستراکتیو هستن، تخریب کننده است. فرد ممکنه اعتماد به نفسش از دست بده، شخصیتش ممکنه خدا نکرده پایین‌تر بیاد و غیره. پس در کل حالا در مورد ریسپکت هم توی اسلایدهای بعدی صحبت می‌کنیم. سعی کنیم با احترام، با ادب کامنت هایی که ارائه میدیم، فیدبکی که در واقع ارائه میدیم، اگر جایی مثلا فرد اشتباه کرده، با احترام و ادب باهاش برخورد بشه. اسلاید بعدی کانکتیویتی اند کامیونیکیشن. کامیونیکیشن که در موردش صحبت کردیم، که گفتیم که در واقع یک وبینار تو این زمینه برگزار شده. کانکتیویتی ازم موضوع یعنی ارتقا دادن، که من اینجا یه مثال اینجا خدمتتون عرض کردم. گفتم من زمانی که ایران بودم افتخار داشتم در شرکت پلی پروپیلن پتروشیمی جم هولوش 5-6 سال من اونجا کار کردم و سال 2016 به خاطر مهاجرتم در واقع اومدم استرالیا و از اون شرکت خارج شدم. بعد از 6-7 سال که من هنوز اون شرکت نیستم، هنوز که هنوز من خودم رو یک عضوی از اون شرکت میبینم، به عنوان یک عضوی از خانواده پلی پروپیلن میبینم و با خیلی از عزیزانم، با خیلی از دوستانم، با خیلی از همکاران همچنان در ارتباط هستیم. چرا این احساس وجود داره؟ حس دیگه، حس که نمیشه دروغ که نمیگه. چون زمانی که ما کار میکردیم در واقع یک کانکتیویتی بسیار قوی وجود داشت، یک ارتباط خیلی قوی وجود داشت بین کارکنان شرکت که همه مثل برادر میموندن. اگر یک مشکلی پیش میاد، همه با جون و دل کار میکردن که اون مشکل برطرف بشه. پس اگر توی سازمانتون کار میکنی، یکی از مواردی که خیلی مهم است، فرهنگ رو به شکلی ببرید که افراد در واقع خودشون رو جزء پیکره سازمان بدونن، جزء خانواده از سازمان بدونن، دوست داشته باشن که بیان سر کار، نه اینکه میان سر کار به خاطر اینکه قبض آب و برق و پولشون مثلا به خاطر فقط بحث مالی باشه. این خیلی مهمه که در واقع به نظر من نفرات HSE میتونن خیلی تو این زمینه تاثیرگذار باشن. یه خاطره دیگه هم بگم که بتونم این مطلب رو بهتر برسونم. من زمانی که یه رئیس جدید اومد توی شرکت، گفت من ازت انتظار ندارم که بری جاب سایت، بری نمیدونم چک لیستا رو پر کنی، سایت اینسپکشن انجام بدی، اینترنال اودیت ممیزی انجام بدی. من ازت میخوام که بری توی جاب سایت ها و با نفراتی که دارن کار میکنن، با سایت منیجرها، با اپراتورها وقت بذاری، کافی بخوری، چای بخوری، برید بیرون با هم و سعی کنی باهاشون دوست بشی و کانکشن ایجاد کنی، ارتباطاتی رو شکل بدی. اما اگر خواستی بری مثلا نهارم بخوری، بیا مثلا پولش رو شرکت بهت میده، اما این کارو انجام بده. چرا؟ چون اون رئیس من خود تجربه خیلی خیلی زیادی توی شرکت‌های بزرگ استرالیایی داشت، به خاطر اینکه میدونست وقتی یک ارتباط شکل بگیره، در واقع میتونه به اهداف دیگران، به اهداف دیگر سازمان
به راحتی دست پیدا کرد. وقتی ارتباط خوب و سازنده بین اعضای یک تیم شکل نگیره، خصوصا نفرات HSEQ و بقیه عزیزان، یک کمی سخت میشه تا بتونیم به سمت اهداف شرکت حرکت کرد. و یه مثال دیگه هم که دوست دارم اینجا با شما عزیزان شیر کنم، توی شرکت الانم در واقع ما یکی از مدیرای اصلی شرکت، یعنی یکی از 4 نفر مدیر اصلی شرکت، ما در واقع به اون گزارش میدیم، مدیر ما هستش و هر هفته ساعت سه‌شنبه ساعت 10 تا 10:30 جلسه میذاره. 7-8 نفر که ما زیر دستش کار میکنیم توی در واقع حالا به صورت آنلاین یا فیس تو فیس جلسه میذاریم و میاد مثلا دقیقاً هدف از برگزاری این جلسه چیه. میگه که توی مدیریت سطح بالای شرکت، صاحب شرکت و بقیه مدیرای سطح بالا چه اتفاقاتی داره میفته، چه موضوعی دارن دنبال میکنن، چه اهدافی دارن کار میکنن و به ما نشون میده که حد فرضاً مثلا 2 ماه آینده، 3 ماه آینده تقریبا چه اتفاقاتی ممکنه توی شرکت اتفاق بیفته. و نکته بعدی که خیلی جالب بود برای من بعد از اومدن این مدیر توی شرکت و شما عزیزانم میگم که امیدوارم مفید باشه، این بود که توی هر جلسه ما باید 3 تا موضوع در مورد خودمون توی هفته گذشته توی زندگی شخصیمون، فرضاً مثلا توی محل کارمون، باید بیان کنیم. یه موضوع خوب مثل good thing، یه اتفاق خوبی که افتاده، یه اتفاق بدی که افتاده bad thing، یه اتفاق ناخوشایندی که افتاده. یعنی هر نفر این 3 تا در واقع خاطره از خودش میگه و یک محیط خیلی دوستانه به وجود میاد. هدف از این جلسات چی هست؟ این مدیر حرفه‌ای هست. هدف اینه که در واقع اون کانکتیویتی شکل بگیره، ارتباطات شکل بگیره و اون روحیه تیمی شکل بگیره. وقتی روحیه تیمی و ارتباطات شکل بگیره، در واقع به اهداف میتونه دست پیدا کنه. خب ایشون یکی از توی واقعا توی شرکت‌های خیلی خیلی بزرگی توی دنیا کار کرده و از لحاظ علمی و آکادمیک هم خیلی قوی هستن. اما خیلی جالبه که میان مثلا با مسائل خیلی خیلی ساده در واقع سعی میکنن که فونداسیون در واقع پایه‌های شرکت رو به جور شکلی طراحی کنن که در واقع موفقیت شرکت خیلی بیشتر باشه در آینده. خب اینجا خدمت رو عرض کردم که وقتی که یک محیطی داشته باشین که ارتباطات قوی وجود داشته باشه، نفراتی که میان داخل شرکت اگر مشکلی هم وجود داشته باشه گزارش میدن و خودشون در واقع میان یک قسمتی از تیم میشن که مشکل رو در واقع حل کنن. دوم آیتم میگه که در واقع اطلاعات جریان داره، روان هستش. همون مثال خودم که گفتم مدیرم در واقع میاد میگه که توی مدیریت سطح بالا چه اتفاقی داره میفته. و قسمت آخرش میگه everyone understood that safety is integrated into entire operation. هر کسی میدونه که ایمیل در واقع قسمتی از کل سیستم هست. من اینجا ادولی رو آوردم به عنوان یک نکته بسیار مهمی که دوست دارم اینجا خدمت شما بیان کنم. اینه که سعی کنیم در واقع این مایندست رو داشته باشیم. وقتی با افراد دیگه برخورد میکنه، این مایندست و طرز فکر رو داشته باشیم که چجوری ما میتونیم در زندگی یا محل کار این فرد ادولی کنیم. ولی یعنی ارزش. چجوری میتونیم باعث رشد و ترقی فرد بشیم؟ چجوری میتونم باعث این بشم که شرایط کاری این فرد این کارگر بهتر بشه؟ چجوری میتونم کمک کنم به این کارگر توی محل کارش بازدهی بیشتری داشته باشه، مشکلات کمتری داشته باشه؟ یعنی میخوام بگم که وقتی ما این مایندست رو داشته باشیم، طرز فکر رو داشته باشیم که وقتی میریم بیرون توی محل کارمون یا توی زندگیم، وقتی به افراد دیگه برخورد میکنیم، نگاه ما این هست که من به عنوان یک انسان چجوری میتونم ادولیو کنم توی زندگی این فرد، توی محل کار این فرد. و وقتی اینجوری فکر میکنیم، راه حلش هم پیدا میکنیم. راه حلش نه یک راه حل، چندین راه حل به ذهنمون میرسه. خب امروز من میتونم این کارو انجام بدم، این کارو میتونم انجام بدم، این کارو انجام بدم. و سعی کنید عزیزان، نکته‌ای که بسیار مهم است، سعی کنید بدون توقع باشید، یعنی انتظار بازگشت نداشته باشید. وقتی شما توی زندگی دیگران و توی محل کار دیگران کارمندان شرکت رو ادولیو میکنید، اعتبارتون توی شرکت بیشتر میشه. به راحتی میتونید تصمیماتی که میگیرید رو ایمپلیمنت میکنید، محیط کارتون خیلی شاداب‌تر میشه و خیلی تغییرات خیلی بزرگی اتفاق میفته. من دوست دارم این نکته رو از این وبینار شما به یادگار ببرید. نکته اول این بود که سعی کنید عملگرا باشید. نکته دوم که دوست دارم خدمت شما عزیزان بگم اینه که سعی کنید توی رفتارمون با کارمندان دیگه یا انسان‌های دیگه دنبال راه‌هایی باشیم که به در واقع ادولیو کنیم، یعنی باعث افزایش ارزش اون فرد بشیم، با خوشحال کردنش، با اینکه کمک کنیم پیشرفت کنه، موفقیتش بیشتر بشه، مشکلاتش کمتر بشه و غیره. من یکم نگران
زمان هستم. اسلاید بعدی credibility یعنی اعتبار. یعنی تعریف credibility یعنی که توی سازمان چقدر اعتبار داریم، چقدر دیگران ما رو باور دارن، چقدر دیگران به ما اعتماد میکنن. یک موضوع بسیار مهمی هستش که توی به عنوان نفرات HSE باید روش کار کنیم. خب برای اینکه ما توی محیط کارم در واقع یک فرد کردیبل باشیم، یعنی اعتبار داشته باشیم، یه چند تکنیک خیلی ساده است که خدمتتون عرض میکنم. یکی اینکه تصمیماتی که میگیریم توی محل کارم تصمیمات قوی باشه، یعنی تصمیمات باشه بر اساس علم و دانش باشه، تحقیقات باشه، تجربیات باشه، خصوصا اگر تغییری توی سیستم انجام میده. و یک پیشنهادی که دارم، تصمیمی که میگیرید سعی کنید افراد دیگر رو درگیر کنید. یعنی سعی کنید که اون تصمیم، اگر فرض کنید تصمیم شما روی گروه‌های دیگه تاثیر میذاره، روی بخکار، روی مکانیک، روی بهره برداری تاثیر میذاره، سعی کنید اونها رو توی جلساتتون دعوت کنید و نظرات اونها رو بگیرید. وقتی نظرات اونها رو میگیرید، تصمیم محکم‌تر و قوی‌تری میشه. در واقع ما همه چیز رو نمیدونیم، ما به هم دیگه نیاز داریم. باید به هم دیگه کمک کنیم تا همه ما بتونیم رشد کنیم. دومیش improve respect، احترام گذاشتن. این احترام میاره. خیلی در واقع نفرات شرکت در واقع به احترام جواب میدن. این خیلی مهمه. یعنی اگر موردی هم سعی کنید با احترام با در واقع نفرات دیگه برخورد کنید. grow professional، این موضوع بسیار مهمی است که شما به عنوان نفرات ایمنی یا هر فیلدی که کار میکنید به صورت مداوم روی خودتون کار کنید. مهمترین سرمایه گذاری که توی زندگی عزیزان میتونید انجام بدید، سرمایه گذاری رو خودتون هست. مهمترین سرمایه گذاری که میتونیم انجام بدیم روی خودمون هست، چون مهمترین توی این جهان هستی، مهمترین انسان توی زندگی هر فردی خودش هست. شما مهمترین فرد زندگی خودتون هستید. پس بنابراین مهمترین سرمایه گذاری هم که میکنید باید روی خودتون باشه که حرفه‌ای تر باشید. روی بادی لنگویجتون کار کنید، روی راه رفتنتون، روی نحوه دست دادنتون، نحوه ایمیل زدنتون، نحوه حتی لباس پوشیدن و غیره و غیره. یعنی مرتب دنبال این باشید که تبدیل به انسان بهتر و بهتر و بهتری بشید. موضوع فوق العاده مهمی هست و اینم یکی از من میخوام بگم 3 تا نکته رو میخوام بگم که از این وبینار به یادگار داشته باشید. دوست دارم این نکته رو از این وبینار به یادگار داشته باشید. اگر به نظرتون من فکر میکنید که درست میگم، روش فکر کنید و روش برنامه‌ریزی کنید و همون نکته اولی بهش عمل کنید که سعی کنید تبدیل به انسان بهتر و بهتر بشید. continuous improvement. بازم دوست دارم، من توی وبینار قبلی هم اینا گفتم، من زمانی که اصلویه بودم افتخار داشتم با جناب آقای دکتر سوادکوهی مدیر عامل شرکتمون بودم و توی یکی از جلساتمون جمله گفتن خیلی خیلی قشنگ بود. اون جمله رو من همیشه از ایشون به یادگار دارم و هر موقع صحبت از این بحثا میشه من اون جمله به یادم میاد. جناب آقای دکتر سوادکوهی گفتن کیفیت را پایانی نیست. یعنی هر چقدر که ما رو کیفیت کار کنیم بازم جا برای بهتر شدن هست. continuous improvement. ما هر چقدر که تبدیل به انسان بهتر بشیم باز هم جا برای بهتر و بهتر شدن وجود داره و به عنوان نفراتی که توی HSE کار میکنی یا توی تمامی زمینا خیلی مهم هست که به صورت مداوم و دائم روی خودمون کار کنیم تا تبدیل به انسان بهتر و مفیدتری برای خودمون، شرکتمون و جامعهمون باشه. Show them that you care. The last item، آخرینش، یعنی به دیگران نشون بدید که دیگران براتون مهم هستن. این خیلی مهمه که دیگران بفهمن که مهم هستن، برای شما مهم هستن و این باید میگه show them، یعنی نشونشون بدید. بعد نشونشون بدید. و چیزی که خیلی مهمه، نکته که هست، این باید صادقانه باشه. یعنی شو آف فایده نداره. یعنی صادقانه دیگران باید براتون مهم باشن و اینو باید براشون نشون بده. اسلاید بعدی که اسلاید بسیار قشنگی است، میگه people do not care how much you know. یعنی افراد، انسان‌ها زیاد براشون مهم نیست که شما چقدر میدونید. until یعنی تا زمانی که they know how much you care، تا زمانی که متوجه بشن شما چقدر کیر میکنید براشون، چقدر براشون اهمیت قائلید، چقدر براشون ارزش قائل هستید. و اینجا دوست دارم یه خاطره رو بگم خدمت شما عزیزان که توی شرکتی که الان هستم، صاحب شرکت ما جناب آقای دانیل که یک فرد پرتغالی هستن و انسان بسیار دوست داشتنی نازنین هستن و یکی از بهترین در واقع لیدرهایی هستن که من افتخار داشتم کار کردم باشون. ایشون کسی هستن که
دنبال موفقیت و رشد و پیشرفت تمامی بچهای شرکت هم. یعنی برای شرکت نگاه کن اکثر بچه‌ها 10 سال 15 سال 20 سال دارن تو این شرکت موندن. ایشون در کنار اینکه بیزنسش رو داره رشد میده، داره بچهای شرکت هم داره رشد میده. یعنی بعضی وقتا برای هر فردی 2 دقیقه 3 دقیقه 5 دقیقه با وجودی که خیلی سر شلوغه وقت میذاره و سعی میکنه اگر مشکل دارن مشکلشون رو برطرف کنه، اگر کمکی نیاز دارن کمک براشون انجام میده. خیلی وقتا نفراتی که بودن مثلا مهاجر بودن، نفرا برای کریسمس یا تعطیلات برده خونش و با خانواده‌اش معرفی کرده. فرض کنید یک نفری که کارگر بوده. این چقدر قشنگه، چقدر زیبا هستش، چقدر همچین شخصیت و همچین رفتارهای زیبا هست. برای خودم که بارها و بارها پیش اومده و من یه خاطره بگم، حالا به صورت انگلیسی نگفتم، حالا اینجا خیلی راحت‌تر میتونم بگم. بعد از اینکه من وارد شرکت شدم، بعد از 6 ماه جلسه پروبیشنی پریود بود، یعنی در واقع جلسه که 6 ماه عمل کردم و بررسی کنم. بعد یکم صحبت کردیم و اینا، بعد گفت که شما، بهش گفتم که آره من جدید هستم، من تقریبا 1 سال اومدم. بعد پرسید گفت که کسی اینجا داری، مثلا برادری خواهری؟ گفتم نه من اینجا با خودم اومدم و کسی ندارم. بعد بلند شد اومد با هم دست داد، بعد گفت I'm your older brother, I'm your family, I'm your friend, whenever you need anything please let me know. گفت که من برادر بزرگتر تو هستم، دوست تو هستم، فامیل تو هستم، خانواده تو هستم و هر موقع هر چیزی نیاز داری به من بگو. من هیچ موقع اون خاطره رو فراموش نمی‌کنم. شاید تو اون شرایط خودش فراموش کرده، چون خودش اصلا کلا شخصیتش اینجوریه که با همه اینجوری رفتار می‌کنه. یه چند وقت پیش، تقریبا 2 ماه پیش، که یک مشکلی برای من پیش اومد، که مجبور شدم بیام ایران. بعد ایشون خیلی مثلا ساپورت کردن، خیلی خیلی ساپورت کردن و بعد اون موقع من قشنگ حس می‌کردم که ایشون مثلا دیگه براش مهم نیست که شرکت با نبودن من چه مشکلاتی براش پیش میاد. فقط چیزی که براش مهم بود این بود که من چجوری اون شرایط رو بتونم مدیریت کنم، پشت سر بذارم. به خاطر همین شما به عنوان ماها همه از مطالبی که از من اینجا در خدمت شما پرزنت کنم، اول به خودم دارم در واقع یادآوری میکنم که بتونم بهشون عمل کنم. در واقع خیلی مهم هست که افراد دیگه بدونن که ما دیگر که ما براشون ارزش قائل هستیم، اونها برای ما مهم هستن و این باید صادقانه باشه. وقتی این اتفاق بیفته در کنارش در واقع اتفاقات خیلی خیلی بزرگتری میتونه رخ بده. بریم اسلاید بعدی. effective safety coaching. safety coaching در واقع به عنوان کوچینگ که همون مربیگری میشه، به عنوان در واقع یک مربی ایمنی مؤثر باید توی سازمانمون رفتار کنیم و خودمون رو باید به عنوان یک مربی ایمنی هم ببینیم. یه فیلم بود که نشون دادیم، من حالا زیاد وارد فیلم نمیشم، که 4 دقیقه ویدیو بود. برای اینکه بتونیم در واقع یک محیط کاری داشته باشیم که از لحاظ ایمنی ما در واقع مربی‌های ایمنی مؤثرتری باشیم، 3 تا نکته رو اینجا من خیلی خلاصه آوردم که gain workers trust، یعنی اعتماد کارگرای دیگر یا افراد دیگر ما باید به دست بیاریم به شکل‌هایی که رفتار می‌کنیم، با نحوه برخوردمون، با احترامی که برایشون می‌ذاریم، با اینی که نشون میدیم که اونا برای ما مهم هستن. نکته بعدی go one on one. go one on، یعنی برای هر فردی یک وقت بذاریم اگر امکانش هست تا فرد رو بهتر بشناسیم. مثل همون در واقع رئیس شرکت ما که برای هر کدوم از ما با وجودی که خیلی سر شلوغه، شاید 2 دقیقه 3 دقیقه هم شده میاد یه سوال، یه احوال پرسی میکنه و میره. به عنوان نفرات HSEQ وقتی برای هر فردی بیشتر وقت بزنیم، خب فرد رو بهتر میتونیم بشناسیم، شخصیتش رو بهتر میتونیم بشناسیم، گذشته‌ش رو بهتر میتونیم بشناسیم، فرهنگش رو بهتر میتونیم بشناسیم، میتونیم بهترین رویکرد برای برخورد با اون انتخاب کنیم که به چه شکلی با این فرد باید برخورد کنیم که در واقع برد باشه، هم اون توی محیط کار
در واقع موفق باشه و محیط کار سالم و خوشحال کننده براش باشه، هم ما در واقع به عنوان نفرات HSE بتونیم به اهداف سازمان دست پیدا کنیم. و آخرش acknowledge safety success یعنی موفقیت‌های ایمنی که در واقع ما به دست میاریم و باید بیان کنیم، باید مطرح کنیم. یک جمله هست اینجا من واقعا اینم دوست دارم شما عزیزان به یادگار از ما داشته باشین، اینه که قدر شناس باشیم. قدر شناسی یکی از زیباترین صفاتایی که یک انسان میتونه همراه داشته باشه. یکم هم بالا میگه من لم یشکر مخلوق من لم یشکر خالق من لم یشکر مخلوق. ببخشید اگه این ور اون ور گفتمش. خلاصه بگم کسی که از خلق خداوند تشکر کنه از خداوند تشکر کرده. و سعی کنین توی محل کارمون توی زندگیمون انسانای قدر شناسی باشیم. اگر فردی کاری انجام میده که ما ازش خواستیم درسته وظیفشه، اما اینو باید بیان کنیم. انسان ها بعضی وقتا سنشون خیلی خیلی بالا به نظر میرسه، پیر به نظر میرسن، اما نیازی که بعضی وقتا ازش تشکر کنیم، اسمشون رو ببریم، با یک تشکر ساده باور کنیم که روحیه یک فرد میتونه خیلی خیلی تغییر کنه. سعی کنید ببینید دنبال راههایی باشید که چجوری توی سازمانتون با افرادی که دارید کار میکنید میتونید در واقع اکنالج کنید، یعنی اون ازشون تشکر کنید، قدردانی کنید به خاطر فعالیتشون، به خاطر زحمت‌هایی که توی سازمان دارن میکشن. خدمتو عرض کردم شاید درسته بگید کار وظیفه‌شو داره انجام میده، اما همه ما داریم وظیفه‌مون رو انجام میدیم. همون جوری که فرضاً یک نفر میاد به من به خاطر کارم ازم تشکر میکنه، خب خیلی تاثیر میذاره روی روحیه من که من توی سازمانی دارم کار میکنم که رئیس من داره بازدهی منو میبینه، من انگیزه بیشتر میگیرم، روحیه بیشتر میگیرم، محیط کار برای من شادابتر میشه تا توی محیطی باشن که به این نتیجه برسن که هر چقدر کار میکنم مثلا کسی متوجه نمیشه، کسی نمیبینه، کسی قدرشناس نیست و غیره. اینم موضوع بسیار مهمی هستش به نظر من. در واقع میتونه تاثیر خیلی زیادی روی سازمان و روی فرهنگ سازمان داشته باشه. در آخرم منابعی که من برای تهیه این پرزنتیشن استفاده کردم تحقیقات جناب آقای دیوید کراوچ بود که ازش همه عزیزان تشکر میکنم. سیف ورک استرالیا بود که یک وبسایتی هست که کلی از اطلاعات در واقع اونجا کلی اطلاعات ایمنی هست که من از بعضی از مطالب از اونجا دابل چک کردم که مطمئن باشیم مطالبی که ارائه میدیم مطالب بروزی هست. تحقیقات جناب آقای کوین برن ریسرچ بود، همون آقایی که در واقع ویدیو رو نشون دادم، همون آقایی که صحبت می‌کرد آقای کوین برن بود. سیفتی کالچر افکتیو لیدرشپ با عدنان محمود که در واقع بعضی از مطالب از این عزیزان گرفتم و در نهایت از دوست بسیار عزیز و خوبم جناب مقالات دوست خوبم آقای اصغر نیکروش و تشکر می‌کنم از همه شما عزیزان. امیدوارم که مفید بوده باشه. خیلی خیلی خلاصه یک بار دیگه من اگه بخوام 4 تا نکته رو قرار بود 3 تا نکته این 4 تا نکته رو بگم به یادگار داشته باشین. یکی این که انسان‌های عملگرایی باشیم. این ضرب المثل فراموش نکنید که 200 گفته چون نیم کردار نیست. 200 گفته چون نیم کردار نیست. نکته بعدی این که وقتی توی سعی کنیم توی محل کار و توی زندگی انسان‌های دیگه ادولیه کنیم، یعنی باعث رشد و ترقی و پیشرفت انسان‌های دیگه بشیم. و سعی کنیم بدون چشم داشت باشه. نکته سوم این که سعی کنیم روی خودمون به صورت مداوم کار کنیم که تبدیل به انسان بهتری بشیم. بیشتر کتاب بخونیم، بیشتر رو عاداتمون کار کنیم، ورزش کنیم، مدیتیشن کنیم، سعی کنیم عادات خوب داشته باشیم که تبدیل به انسان مفیدتری بشیم. و آخریش که بسیار بسیار مهم هست قدرشناس باشیم. قدرشناس اگر توی شرکتمون عزیزانمون دارن کار میکنن زحمت میکشن، قدرشناس باشیم. قدرشناس با ماهیچسی باشیم، قدرشناس جناب آقای دکتر خانه‌ایان باشیم که این پلتفرم رو در اختیار ما قرار دادن که الان ما من از استرالیا این افتخار رو داشته باشم که یه خلاصه‌ای از تجربیاتم با هزاران افتخار خدمت شما بیان کنم. و همونجوری که استادم گفتن دنیا به سمت کامیونیکیشن و ارتباطات داره میره. Let's get started. Thanks everyone for joining this webinar and welcome. It's my privilege and honor to provide my second webinar with WHSEQ. The first webinar was in relation to the importance of communication and consultation skills in HSEQ. And today we are going to talk about how to improve leadership skills in HSEQ. Firstly, I would like to introduce myself.
My name is براتی. I have completed my bachelor degree in environmental engineering, and I have got my master degree in environmental management, HSE. When I was overseas, when I was in Iran, I was working in petrochemical company in HSEQ field, and also I was a teacher in top-notch university for 2 years. I immigrated to Australia in 2016, and my current position is WHSEQ advisor in construction industry, and also I'm providing safety, some courses in safety fields, like working at high confined space, etc. As I mentioned, this is my second webinar with BOMA HSE, and I would like to use this opportunity to introduce BOMA HSE. BOMA HSE word is a combination of English and Persian word. BOMA is a Persian word, and it means with us. And HSE refers to health, safety, and environment. This organization was established by Dr. Ghaniyan in 2017, and the main purposes of this organization is to empower students, especially students in university, HSE professional, by providing webinar in HSEQ field, and most of the webinars, they are free and they are available in BOMA HSE website, and also they are available in YouTube and Opera. Also, BOMA HSE is a great platform for businesses to introduce their products and also to build a relation with other businesses. I would like to say thank you to my dear teacher, Dr. Ghaniyan, and his team for all of their effort, for all of their time, energy that they have invested in BOMA HSE, and also see a bright future with BOMA HSE. Okay, dear friends, let's start. Today, we are going to talk about important topic about the leadership skills in HSE. Agenda. Today we are going to talk about the definition. Firstly, we want to have a good understanding about what is leadership, what is management, what is the differences between leadership and management, and why leadership is extremely important in the success of businesses and also in safety. And then we are going to talk about some skills that we need to learn as a safety professional, and these skills are not limited to HSEQ field. I believe that everyone, especially in every businesses, can use these skills to empower their organization. Some skills such as drive accountability, connectivity and communication, credibility, and effective safety coaching. So we are going to talk about these skills. Okay, let's start with the definition of the leadership. What is leadership in the workplace? I would like to get your feedback. I would like to get your thought. Please let me know, and use this chat box section to write your understanding, your thought about the leadership. What do you think about the leadership? What leadership means to you? Please use this chat section and write your answers. And I would like to invite all the participants to write their feedbacks and answers, and there is no judgment. You are more welcome to write your answers. I'll give you some times. All right, I would like to explain this section in Persian as well, to ensure that everyone understood me, and then we continue. عزیزان، من این قسمت رو به صورت فارسی خدمتتون عرض کنم. ازتون خواستم که تعریفی از لیدرشپ، به نظر شما لیدرشپ چه معنایی داره؟ توی سرچ این قسمت چت باکس بکنم الان اکتیو هست، شما میتونید در واقع جواب بدون این قسمت وارد کنید. خواهش که دارم تمام عزیزانی که هستن، خیلی خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو ببینم که از نظر شما در واقع رهبری یا لیدرشپ چه معنا و مفهومی در محیط کار داره.
فرماندهی. بسیار عالی. Please feel free. There is no judgment. There is no right or wrong answer. Please, enter your feedback, and I would really appreciate it. هدایتگری. عزیزان، همونجوری که خدمت عرض کردم هیچ جواب درست غلطی وجود نداره. خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو بدونم. Determination of the main objective and strategy of the system, and getting other department in companion to get the objective. Thanks, Farhad. Fantastic. ایجاد انگیزه و موتور محرک جهت تغییرات مثبت. It's means inspiring other people and giving motivation to the positive change. It's a great definition. Thanks, Mohammed Tari. I've participated in these questions. So let's have a look on the definition of the leadership. Leadership, there are different type of definition to the leadership, and I think it's one of the word that hasn't been translated properly, especially in Persian. Leadership means the ability to influence other people. Leadership means the ability and the art to leave an impact on other people. Or another definition is the process of influencing people and providing an environment for them to achieve organizational objective or personal objectives. So in a nutshell, I would like to mention that leadership means influencing other people, giving inspiration or motivation to other people. I would like to say this in Persian as well. تعریف رهبری در محل کار در واقع همون تأثیر گذاشتن. تمامی تعریف‌ها میتونه درست باشه، اما تأثیر گذاشتن در واقع یکی از مهمترین صفت‌های رهبر هست. Okay, let's have a look about the differences between leadership and management. So we know that leadership and management, they are two close words, and we would like to have a discussion about what is the main differences between management and leadership. Management is consisting of controlling people or resources. For instance, you have got some resources, human resources, financial resources, you have got some machines, tools, and equipment, and you have got objective. As a manager, you require to control them and manage them to achieve the objective. This is the definition of management or manager. But when we are talking about the leadership, means influencing other people, inspiring other people, motivating other people to enable them to contribute toward achieving objectives. So in the last sentence mentions management is referring to controlling and power, but leadership is about now we would like to talk about the incident. So we are working in HSEQ field, and as a safety professional, preventing incident is one of our main objectives in the workplace. We don't want to have an incident in the workplace.
I've got a question for you. What is the main cause of workplace accident? A, environment, B, human factors, C, machine. Please feel free and use the chat box and give us your answers. So A is environment, B is human factors, and C, machine. I would like to say in Persian as well. So عزیزان ازتون خواستم که بله که جواب داره میاد. مرسی، ممنون از مشارکتتون. مهمترین دلیل بروز حادثه توی محل کار رو سوال این هست. گزینه A environment هست، گزینه B human factors و گزینه C machine، ماشین آلات محل کار. Okay. Fantastic. Thanks for everyone who's contributing and providing answers. That is 100% correct. Human factors is the main reason and main contributory factors in the workplace. Now I've got another question. What percentage of accidents are caused by human factors? So we have identified that, human factors is the main reason, is the main contributory factors in the accident in the workplace. And what is the percentage of the accident caused by human factors? A, 50%, B, 70%, C, 90%. I would like to say this in Persian as well. از این سوال قبلی در مورد این بود که مهمترین دلیل بروز حادثه چی هست که همه عزیزان درست جواب دادن. عوامل انسانی به عنوان مهمترین دلیل بروز حوادث توی محل کار هست. و توی این سوال در واقع به اشاره داره که چند درصد حوادثی که توی محل کار اتفاق میفته به خاطر عوامل انسانی هست. گزینه A 50%، گزینه B 70% و گزینه C 90%. لطفاً جوابتون رو توی قسمت چت باکس وارد کنید. Okay. That is correct. 90% of the incidents happening due to human factors. It's a large number, 90%. And if we investigate the rest of that, the 10%, so we can identify the human factors as well. That shows that human factors plays an important role in accident in the workplace. And every $1 billion have been spent in the whole world due to accident in the workplace. And the main reason is human factors. In this slide, I would like to talk about incidents. For instance, for example, you are working in a job site and there is a working at height activity. And one technician needs to complete a job at height, for example, on a roof. And it's an unsafe situation. Require to use harness. But that technician would have completed this task multiple times without any incidents. So it's a complacency. That person go on roof to work falling from height is the main incident. And the next item is at-risk behavior. What was the reason for that incident? Was the technician failed to use harness, to connect the harness to the anchor point. That is the main reason of the incident. It's a human error. And why technician failed to use harness? Because of his attitude, because of his habit, and because he was complacent. Because he was overconfident. He has done it lots of times before with no incident. And he was confident that I can complete the job safely, and he didn't use the harness. When we investigate this in more details, we realize that the attitude and belief of employees
created by the norm. What is norm? You know, the activities that people do most of the times in the workplace. What do most people do most of the times? That is the norm of workplace. And norm is created by the culture in the workplace. So dear friends, that's why leadership is extremely important. Because we realize that leadership means influencing other people, impacting other people. And then we investigated, we had a chat about the incident, and we agreed that more than 90% of the incident is happening because of human factors. And in this incident, we realized that human factors is caused by attitude, belief, idea, habit, norm, and culture in the workplace. So we agree that, you know, safety culture is one of the best way to prevent incident in the workplace. And I would like to just, you know, have a quick chat about the safety culture. Safety culture is called the character of the organization as well. So by improving safety culture, we can prevent lots of incidents in the workplace, because we are trying to affect on other people or employees' attitude, mindset, belief, habits to be a safer person and to have a safer workplace. And leadership, improving leadership skills is one of the best ways. It's one of the best way to improve safety culture in the workplace. Another way to improve safety culture in the workplace is providing high quality, engaging training in the workplace. Now let's talk about the leadership skills. Today, so the main topic is leadership skills, and we would like to go through the main skills that they are extremely important to have an effective leader in the workplace. And I would like to mention leadership is not related to the position. You should not be a manager or senior manager to be a leader. As we've discussed in our previous slide, we agreed that, you know, leadership means influencing other people, and everyone can be a leader because everyone can influence on other people or impact on other people. The main skills that we are going to cover is drive accountability, connectivity and communication, credibility, and effective safety coaching. The first skill is drive accountability. So what's accountability? Accountability means be answerable and responsible. Accountability in the workplace means all employees are responsible for their actions, for their behaviors, for their performance, decision, outcome. They accept responsibility. They are willing to be answerable and responsible for their actions and for their behaviors in the job site. When a leader creates a culture of a strong accountability, everyone knows what is expected to do. Everyone knows what is the roles and responsibility in the workplace. It's clear for them. Everyone knows what's the policy, what's the procedure, what's the process, and what's the requirement in the workplace. High quality training is provided. So once we define our policies, procedures, roles, and responsibility as a safety professional, we need to provide high quality of training, engaging training, to ensure that everyone is aware of what they are supposed to do. And the next item is everyone has the resources to complete the job safely. And as a safety professional, we need to ensure that everyone has got enough resources. And we need to provide appropriate feedback. So we need to measure their performance. And then we need to provide feedback. And we need to be careful that our feedback should be constructive. We need to provide constructive feedback, because as a safety professional, we could sometimes leave a destructive feedback and, create a negative workplace. We need to be mindful of that.
and always try to provide positive, constructive feedback to other employees. The next skills is about connectivity and communication. So my first webinar was in relation to communication, how to improve communication skills, and that webinar is available on Apparat and YouTube, and I would recommend you if you are interested, so please refer to this webinar. And we have discussed lots of skills and techniques, and that webinar was based on my personal experience, the courses that I have completed, and the books that I read. So I recommend to refer to that webinar to improve your communication skills. In this section, I would like to focus on connectivity, what connectivity means. Connectivity means sort of relation with other employees. And I would like to tell you a short story about myself to explain this slide. As I mentioned, I immigrated to Australia in 2016. When I was in Iran, I was working in polypropylene petrochemical company. I worked in that company for almost 6 years. And I left the company in 2016. And it's almost 7 years that I have left the company. After 7 years, still I feel that I'm part of that company. Still I feel that I'm a member of that company. Still I feel that I'm a member of that family. Why? Because our relationship between myself and other workers, other employees, management team, they were very, very strong. We work like brothers. When we had an issue in the job site, operational issues, we faced lots of issues, but everyone in the company from different departments, operational, electrical, HSE, warehouse, admin, everyone were working very hard to fix the issues. Because it was a strong connectivity, was a strong culture. And it's after 7 years, as I mentioned, still I'm in contact with my friends and colleagues in polypropylene petrochemical company. So as a safety professional, we need to learn and we need to create a workplace with a strong connectivity, that other employees or workers feel that they are part of the company. They are part of family. I would like to tell another story about my personal experiences. In my previous workplace, when I had a manager, when I joined the company and our management team, they changed. My line manager came to me and said to me, I don't expect you to go to the job site and do the site inspection, complete your job checklist or complete your audit. I don't expect you, but I would expect you to go to the job site, spend some time with technicians, with site managers, site supervisor, invite them for coffee, invite them for lunch, and try to build your connection. Once we build our connection properly, it's much easier for us, to create a safer workplace. It's much easier for us to implement our policies and procedures. It's much easier to create a happier workplace. Another story about my personal experience is that in my current company, every week, every Tuesday, we have a meeting with one of senior managers, one of our senior leaders, top 3 person in the company. And that person, the agenda is informing us what's happening in the company. It's a high-level strategy or high-level decision that they are making in the business. She inform us about those decisions. And the next step is we need to tell 3 things about our personal or professional life in last week. We need to tell 1 good things, 1 bad things, and 1 ugly things. Every person needs to answer these questions. And the main purposes of that is to create a strong connectivity, to create a strong team spirit. Okay, so when
we created a strong connectivity. Employees are involved to identify issues and resolving them. If there is any issue in the workplace, the employees they inform us and they provide suggestion and solution to fix the issue. Employees kept informed. Remember my story with my manager that she advised what's happening in the company. And everyone understands that safety is integrated into entire operation. Another things I have mentioned is here add value. When you are creating a strong connectivity in your workplace, try to add value in other people's life. Try to have this mindset when you want to talk with someone, when you want to deal with someone, think how can you add value on that person's life? How can you help that person be more successful? How can you help that person be more happier? How can you help that person resolve to fix their issues? Try to create this mindset when you are dealing with other people. Try to add value on their life. These small things bring a huge difference. Think about it. Okay, the next skill is about credibility. So what's the definition of credibility? Credibility means the quality of being trusted and believed in. The quality of being trusted and believed in is a credibility. And when a leader is credible, that leader makes well-advised research decision. When you want to make a decision in your job site as a leader, so you need to ensure that you are making a strong decision based on the research, based on the changes, based on the personal experience. And one of the best way to make a strong decision is to involve other people, consult with other people, and try to make the best decision. The next item is about improved respect. Respect brings respect. Means people respond to respect. When we are dealing with people, we need to improve respect between us and other employees. The next item is grow professionally. The best investment is investment on yourself. Think about it. The best investment is investment on yourself. Try to improve yourself. Try to work on yourself to be a better person. Try to work on yourself to be more professional. Try to improve your communication skills. Try to improve your body language, your handshake, the way that you are talking, the word that you are using, the email that you are writing. Try to improve it. Think about it, make a plan, and try to have a plan and improve your performance. Continuous improvement. Show them that you care. It's extremely important that you show your employees that you are care. They are important for you. And this must be genuine. This should be from bottom of your heart. You cannot do it as a show off. It's a beautiful quote here. People do not care how much you know until they know how much you care. I would like to say it again. People do not care how much you know until they know how much you care. I would like to tell you another story about my workplace. I've been with this company, NPM company, for almost 4 years. The owner of company is one of the best leader that I have seen in whole of my life. He cares about other people. He spends some time with each person and try to help other people to be happy, to be more successful. If there is any issue in the business, he gets involved directly, and his main purpose is to help his employees. Almost 2 months ago, I had an issue. I had a personal issue. My father passed away. And he came to me and he supported me 100%.
During that time, he didn't think about his business. He thought about me and how could he help me to tolerate this situation. Now I'm working as his employee and I'm thinking I have to do my best. I have to do my best to help his business to be successful. I don't care if I'm working during weekend. I don't care if I'm working more than 8 hours per day. My main purpose is to help business to grow because business look after me. The owner of the company looked after me when I was in a horrible situation. So thanks, Mahsa. Thanks for your kind words. So that is extremely important that you show your employees that they are important to you and you care about them. And the important thing is it must be from bottom of your heart. It must be sincere. صادقانه باید باشه, not show off. The next slide is about effective safety coaching. As a safety professional, we should be like a safety coach in our organizations. And okay, so in this section, I would like to play a short video. I would like to share my screen. Okay. Here's a little secret. When employees buy into safety, you don't need to police them. You need to coach and mentor them. You need to be the coach of the championship team looking to fine-tune the team's performance. So here are the first 3 steps in being a better coach in safety. 1, gain their trust by being decent. When people buy into the safety leader before they ever buy into the safety program, they need to trust you before they trust what you're saying. And trust is the difference in a crew. Trust is why good supervisors in a tough culture can keep their good people, and those who aren't trusted turn over their staff. Look, you have 2 choices. You can be feared or you can be trusted, but you can't be both. People don't trust those they fear, and people don't fear those they trust. So step 1, gain their trust by being decent. 2, show your people that you care. Look, you can present something or you can make them feel something. Lazy people just present stuff, especially at safety meetings. They present slides and stats and snippets from the OH&S code, but they don't try to make their people feel anything. Oh, sure, those gruesome photos and stories you downloaded from the internet make people feel something, but it's the wrong kind of feeling. Safety shouldn't make you feel sick to your stomach. Safety should make you feel prepared, confident. See, caring about your coworkers is feeling something. Your people will care about their safety and each other when they know first how much you care about them. Step 2, show that you care about your people's safety. And 3, go one-on-one as often as possible. Look, the best coaches take each player aside each day and give them guidance and inspiration to want to be better. Coaches don't take their best players aside to enforce rules. Every single person on your crew deserves your attention, even for a moment, at least once a day. Because if you won't invest in them, how are they supposed to pay off? How are they supposed to improve? The truth is, if your true intent is to help your people get better at what they do, they'll want to spend some one-on-one time with the person who values them and wants them to be even better. So step 3, go one-on-one as often as possible. Look, your job isn't a part you're playing in a community theater production. It's going to take the best from you to get the best from them. Don't forget to click the subscribe button to get more videos like this one. Okay, so now I think I need to come to that slide. Okay, so we're talking about being a safety coach in the workplace. And to be an effective safety coach in the workplace, as in
the video was mentioned, gain worker trust. So worker require that, they believe you, they trust you. And then the next item is go one-on-one. Spend some time with each person, if you can, in the workplace, and try to get a better understanding about that person. Try to get a better understanding about your team character, he or she mindset, because each person has got a unique character. And once you get a better understanding about your employees, so you would be able to select the best approach towards that person. And the last but not least, acknowledge safety success. It's important that you acknowledge the success that you gain in the organization. It's extremely important that you give praise or compliment to your team when you are achieving something. It could be a verbal, for example, prize, or for example, thank you, well done, or you can, for example, give some gift in the meeting. So just be mindful of that you need to acknowledge them, acknowledge their success and their effort and their time. That is highly important, I think, item that help us to create a better workplace, and it affects on other people performance when they get the understanding that the rest of team they acknowledge their effort, they compliment their effort, so it affects on their mindset and motivation as well. Okay, so the last slide, I would like to acknowledge the resources that I have used to develop this presentation. I have used David Crouch research and webinar. I have used Safe Work New South Wales website. I have used Kevin Byrne research, safety culture, effective leadership by Adnan Mahmoud. And I have used my dear friend's Asghar Nekravesh article. And I would like to use this opportunity to say thank you to Asghar Nekravesh for all of his help during, I would say, last month. And I would like also to acknowledge and say thank you to my dear friends, محتاد نقاب، اصغر نیکروش، مهدی احمد نژاد، مجتبی حبیب نژاد, and داوود کرمانی for all of their help, support, and assistance, and comments and feedback that I receive. All of these people, they are working or they have worked in HSEQ field, and some of them, they are in the senior positions, so they have got lots of experience, and I have used their feedback to ensure that I'm providing useful information to you. All right, so if you have any questions, please feel free to ask in Persian or English. I would like to say this in Persian as well. امیدوارم که همه عزیزانی که تو این جلسه هستن همگی دست به دست هم بدیم تا بتونیم با مؤسسه خیلی خیلی قوی تر به جامعه معرفی کنیم. بحث HSE خب توی ایران خیلی عزیزان جای کار داره، خیلی خیلی جای کار داره. من 7-8 سال افتخار داشتم توی ایران کار کردم، اینجا هم دارم کار میکنم و من خودم خیلی خیلی خوشحال میشم که به هر حال اگر تجربه یا به دست میارم، اگر نکته یا یاد میگیرم، اگر چیزی میبینم که به هر حال توی سیستم‌های ما جاش خالی هست، با کمال میل به هر حال از این پلتفرم استفاده میکنیم و به هم دیگه کمک میکنیم تا همه ما بتونیم در واقع بتونیم بازدهی بهتری داشته باشیم و بتونیم تأثیر مثبت‌تری روی کامیونیتیمون، روی کشورمون و در نهایت روی جهان داشته باشیم. ممنون، خیلی خیلی خوشحال شدم که در خدمتتون بودم. بهترینا رو براتون آرزو دارم و امیدوارم که هر جا هستید سربلند باشید، سرافراز باشید و موفق. خدا نگهدارتون. استاد خدا نگهدار شما. باشید. دوستان عزیزم نگهدارتون. خدا حافظ. تا حالا شده برای پیدا کردن کسب و کارها و محصولات HSE به مشکل بر بخوری و نتونی به راحتی توی اینترنت پیداشون کنی؟ پس همین الان به سایت WHSEQ.com یه سری بزن. با یک کلیک میتونی به کسب و کارها یا محصولات HSE دسترسی پیدا کنی.
توی این سایت میتونی برای معرفی خودت و یا کسب و کارت یک صفحه شخصی رایگان برای تبلیغ داشته باشی. و حتی اگه میخوای توی یک وبینار شرکت کنی و تا حالا فرصتش پیش نیامده، توی این سایت میتونی از قسمت کارگاه‌ها و وبینارهای آموزشی این کارو انجام بدی. پس همین الان کلیک کن.